ندار گوشینه نوی شکته بیا بیا گوشینه ندار بیا گوشی الان خوب رو بیدم من اصلا کار نه با گوشینه ندار از دوست دادم دادیم موی که از پاکی دلم چی آسمونه ندونم سی چه چینوی وام سرگرونه سی چینوی وام سرگرونه سر به صحرا به نامست بی هم زبونی سخت تهنا من دنام درد زمونه تناوا درد زمونه دلگرونیم همه جا به هر دیاره ارکویره سهده علال زاره ارچی اورا ندرای به آسمونم دشت جونم تشنه و بی چشم ساره دشت جونم تشنه و بی چشم ساره بی پاییزم بی باره سرش بدم ماما آب میریزی بیاد ماما برو سوراخه ماما بده بازی کن ماما بازی کن سرشم دست نزنی بهشون نزد این چه مال چرخک بود بیا میخوای مامان چرخ بهشو بدی مامان؟ میخوای چرخ بهشو بدی؟
بازی کن. تمام شد؟ میشه اینجا؟ نه دوستش کن. ای بابا ای یواش یواش برو سجاد. بدشکه میافته مامان. میافته آره یواش یواش برو. ببین میافته مامان. خوب برشتم دوستش بیا پایین. آفرین. ماما بیا دست به مامانی. الان اذیت میکنه. صبح شد بخوام باش عروسی کنم سر میکنه. میگذره واقعا کارتم ازار من نشه پشت رفتش. راجی بهتره یا نام بدم؟ صدات خوب شد؟ خب تابرین بالا پلو همیده؟ یه سرش بزنی همون دیروز که من همیده تو باید آنایا خیلی ناراحتوی برای یه سرش بزنیم و دلش در بیاریم یه گوشی مسیام از طرف تو که تا هدیه بیش بگو بخشی من دانستم عواز پرتی داشتم و یه خور مذرت خواهی کنی گذام بسه دیروز ساله بس گریه که ناراحته آور تابرین یا علی تابرین یا باش دست بگی بگی نمیفتی یا الله سلام خوبی سجاد یا الله سوری خوبی سلام خوبی الله سلام بهتری خبر چی کنی فهم صافنه ولی نه خبرش برو یا علی سلام یا بشیر خوشحال هارمونیم جان نیستم ولی تیکی ندی رو و تو اوه چقدر گرمه خیلی جرمه خیلی گرمه خونه تو مریض نیدم ضبط کنیم برای خونه نیدارم سوال ناریم سرما خواهده با حال مجانسه با برای خونه خونه برای خدا یا خدا تکمل کن خدا قضا من برای وقت ارزو دیروز گفت پدرزون همیده خیلی ناراحتوی نوات رو به من بالا استم خدا تو یا نجاز بابام خیلی ناراحته تو بشینی دیدم تا به سر راستش سر ببینید در نه. داشت یا به چله زجا نکن به چله ازدیتی شدن به برداشت مورشون باید اون ناراحت و اینا من از طرف خب یه گوشی سیانسی ناقابله نه دست در گم بدمش پدرزون بده که از دل در بیان ناراحت نظر نبینه هونه نه آمه بره کارم و شاد است در گوشی حالا میرن کاری که نه ازای می انگشتر دوشون بالاخره ازار هونه دلو باید دومه تیمون من اومد ما دل بخوریم آنان چطور سرما خواهده دو سرم در میشه تو دوش رای خرچه رای دونم با ما همون نارات و گم اکساکو را کومه خدا بچون جان نگیرم خدا ما سرمون درد کنه ما از که چه نشی
سه ما ناراتون سرسان نکن ناراتون اما یه گوشی سنسید خب که مثلا یه کاری داشتیم رای بیرون یا یه جایی زنگی بزنی خب مثل اون دفعه که گوشی روشی ناراحت بیم یا گوشی رو هدیه بهش بده بیا آه. گوشه بود در دختر خانم بسازید. دعوا کردیم در مرافعه که نارات و رای گیری بسی بفرمایی گوشی ما نه با خدا دست در نکنه ما نه قابل داره یه گوشی ساده ای نه بردارش دست در نکنه ما دانش خدا برای کارم و تو زارونه نرامه باشه داره دیگه گوشی ما گوشی رو فردا فردا داشته بودیش یه جایی که بره زنگ بزنیم نه نه که گوشی نه صدا بش با مامانی مال مامان زد بده مامان آره بش بده تا من برای یه پارچه آی سی بیارم سی تشتو بیزه گرمی دستانه که نمیشه زاده گو اوی نچندی سزاد آبی خواهیم تبرم برات بیارم خب بسر خوبی باش گوشی هم بده مامانت خب گوشی بده مامانی نه تو بشی تبرم از سر بیارم دست در نکن زحمت کشی با ما مریض و سر پرازو تو بشی در ناراتوی خیلی باید برشقی ما ناراتو با گوشنه بیا شنیش گوشنه حالا تو اصله بچه نروری من خیلی تو برای کارم این گوشنه دست در نکنه نه این گوشنه نه با خبر نه ما ناراتی بسونش نه نه نیتم ما نخومش نه با بسونی بچه ها شنیش بسونی خیگم نیترم نه گوشه با- الان قول نیکنم نه. سرخی چند آورتیسی بچه من میخواستم بیارم پسش برم نه با چون اصلا نیتیم من با ناراتی منی ایمان خمون نیتیم چیه زنده ناراتی نشون دو دعوا چه گیری بسی ناراتی من گوشی چین این فرسته بک نیخومش بیا نکو سر تا گوشی قربونه نه تو حوصله بچه نروری من نیترم هر طوری و باید بیتار باشه نیتم من سرم درد کنه آن مجانسه دوش قرچی دستی رای و رای برم کنم ما خونه ایرو بیام ایرو خونه بشه اصلا دام بیام من و تکرار این دستی رای ماری بان سر تا گوشی بشون ناراحت و سرم درد کنه آن دستم درد کنه با خدا من اصلا نیترم قول کنم الان چند خواستم بیارم برم تو چه دینا بی بیر بچه نه تو من کار کنم برای زارونه نیتم دوسته بچه لحنه با گوشی نشنیم گوشی نشنیم بابا جون بیا ما خدا دیرو میمان ناراحت و سرم درد کنه آن مجانبی بالا خونه کولر داره ما براش به خدا کمک بارد پروردگار ما چاره ناری خدا وان گوشی نقدر اصلا بسید و بسونش بچه نکنی بیا نه نیترم قولش یا شنش بچه اصلا چرخم قول نیکنم ما چرخم روز خواستم نارات نامه خدای بالاخره کاری کنم از زارونه نیام بگه نه نیترم نه با گوشی نسیم برام بسونش اصلا بچه دیشکنه اصلا نیترم قول کنم اصلا چرخم میخوام اتام نیترم نه بسونش اصلا نیترم خواهم با چرخم گوشی بیارم بسون نه نیترم نیگو الان هر گوشی طوری بسون کاری کنم زارونه نیام بالاخره با نیترم گوشی بسون خود سیخت هستنی نه بسونه نمیخوامش نه بیا نه بیا برا نمیخوامش بسونه بیا برادر بیا برا قربون برا گوشی بسون مجای نیترم اصلا گوشی خورد کنم میچرخم خواهم بیارم ما پس اصلا نیترم باید زنده سر کنم با گوشی با بردار گوشی نوی شکته بیا اصلا نیترم خوردش گوشی کنم بیا گوشی بردار بیا گوشی الان خوبه و بیده من اصلا خورد نیکنم نه با گوشی بردار من دوستانا با بیمان سلم درد و بگی های گوشی داری یا ایته؟ گفتم گوشی نخورد نیکنم گوشی با گوشی بردار یا گوشی داری تانی پوشه دیگه بالغی زنیش؟ از آن آبی وزی من تا آب بدم پیشاسی سه از سرشده خوش دل بریش تا نه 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 اصلا نشکنامش میدم تو بسه خورد تو خوشش کنم بخورم نشکنامش با من گوشی با خوش بیاد من از سر و دانشم یا گوشی داری تانی نه پوشه اصلا کنم نبسیم و شده نه بخورم نبسیم شده و داری تا آب دادم تا آب دادم
تابرتی بیا تابرتی بیا تابرتی بیا تابرتی بیا همه تو دقیقه خانه آن بیارم نشان صورتی بیاد جونم بابا. اصلا نه آره ما میتونم یا عزیزم، آقا. رای باشه یا علی. سر کاری کنم ازاره همه نیدم یه انگشته فروشنا پیرمرد نوسله به همه کارهای یه خود آن بیارم شانتی نه این گوشی نگاه خورده کنید گوشی نکشیش که بابا ما نه کلیوسم خواهم درد اومه سرم بعدش نشکنم میانو که دوش زینه دوباره بشین آبی من بخواه بشین هرچی نه بشین آبی دادم نه بیشتر اومدم هرچی گوشینه گم بسیم نسل خوشش کناید با نشکنمش بخورم من اصلا خواستم زورت بودم آقای عجیب گوشینه با بشکنم اصلا زاره هونه نه برارم برم بچه گوشی بیا، دارم بیا. بشین دست دارم عصبانی نه اصلا تا خورد نکن حتی من دقیقه رم پایین تا آب بیارم شاید سرورتی من دست در نکنم اولا تو جمع دیرن چه خواهم بیاردیم بو اخشین شد جون عزیز استشتا جون بیا حسین گوشینه خوش برده آدهش کناش الالکی پیش کنامش مثلا کار گوشی نراشتم فقط دامش کم میخوام قولش نیکنم به مگوی اسباب بازیه و داشت زیش اگه گوشی بگیرونی نه نه میگه؟ نه بیا دست دارم بخواه تشنه نمیخوام سازا دخوری؟ بیا خونه باید اینه گوش نگیره با ما دوا که اینه نه اینه بردا یکی بشناش شهست گوشینه نشکنم خوش به رشته بخورم خوش به رشته نه تو آده هاش باید چه که خاره بگم گوشینه کار نیکنم گوشینه بابا، دامش چه به رشته داره؟ آده تو برش تا می بیام من محضر واسه پاشم روی دخواه میدن پاشه دار آخه راسته یک کو بلش کن کلیت کشیدو بعد همین در تیز میدونی این پاشه دار آنچه خانم بیا کار نداشتم خود که گوشینه باشه، گوشینه قول باشه. نچردم نامده دقیقه رو بیارم وای بشم کلیوست سرم میست باش کلیوست بشی. دیوار گوشی نمیوش حتی گوشه داره چی کنه؟ ما عروسی نشدیم ایتونه بام بره لا صبح چو بخوایم عروسی کنیم بابا چه نه باز اون بسا دست خوش نی پیرمردن همه دوا کنه هی دوا هی جوچونه گوشه کم نگیره گوشه نخته خودش هسته مشه نشکنامش بخورم فقط دامش گفتم قولش نکنم خوش به رشته حتی آده دقیقه- میشکنم ده دقیقه پامی بیامم با بیا که گوشی کنه خشکنه نامیسه که ترک برداشت این تخشش لازم خوش بیست در بخورم خب نه تو برداشت قایمش بکی تو میشه دستی با بیچاره درای کنه ده خوشش شد من آنو بخوام سه گوشی نمیدونم فرش که ترک کرداشت در روشنی بود این ترک از زیر برداشت با شد گوشی مردم شد حتی صبر میکنی گوشی رو برداشتی بیارشم نه با تیونیره نبی با مغلم بیا گوشی رو بیا خود برداشت اسم گوشی رو بسوتش و برداشتش گوشینه خوش بیست درش که اصلا لگی میشکنمش درای نشکنم کنه با ایشاخت تاتون بسه نیست گوشی نه نه تا می بیام آیا همین یه لحظتون هم ملاق تر دیره بیا میگم یعنی منظورت سنه بای پیرمر هیچ کلکلی کنی آه اما کارش نماشتم بخورم من اصلا گم ایران کاری کنم ازاره هونه نیدم همین انگشتر افروشم ازاره هونه نیدم الان اصلا اصابونو خورد که همین بیچاره اصابش خورده کنی با اصلا خب الان گوشی رو برداشتی امونتی پیشت میفردن نیخواستیش هم خون بگوی نه بیا الهی باشه. گوشینه بچه من نکنم با سی خوشی با درای کنه ما با کلیوستم وقتی نشکن وقتی وارد اون میبینی شکون درش یه خرابه نه وارد میشه درستش کنی یا نه جن حقا خوشی بره دیسی و آب تا آب بیاری یعملو گوشی رو و درو بردا و درو نوا داشته دامش نسک برسته من رشته هم بخورم خوش رشته آده الان خودت فکر اون گوشی پولی یه برز مدام ای گوشی که گفت گوشی ناشته بود الان 3 صوت هستم نباد زفتش که تو رای داشت دست پیرمرد تا عصبانی و بشکنش من گفتم گم گوشی جیرونه منی ترام قول کنم حالا برش بیاش خون. بابا پیرمرد نه باید بیاشه دست سرم رو در میشه حال مدا نبی گوشی گوشی تشوی برسه امام داشتمش میگه چه پولی یه برز مدام ای گوشی گفت فعلا می دستش رو یه جایی به زنگش بزنیم
چه؟ پیشام هم بچه ای لا گوشی خوش چقدر گوشی نفسه درسم خسارت و بزنی میگفتم قول میکنم این چه وضعیه میدونستم چه گوشی جیرونه قول نچردم نمو ترخن گفتم بیام پس برام هر طوری بود ازار ایمونه نیدم درست میکنم کنم، آشپز نه باید. خونه زخی ما من گوی دیروز تا ناراحتی از دل در بیارین زد بتر شمچین ما واقعا به تیل همون میکنم او آشپز خونه نگاسی من در خواستم برم بیرون او جرمه. می دستم خونه افتاد زمین جو و داشت دش واسه یه اشش نه ما نشکنمش خود دیشکنش خود رشته تا ندم خودش نشه تو نشه خود بسردم ولی نشکنم با گوش پس باید ناره شاه باسکلی باید باید ناره با ما خود سرم دار میکنه با بیا برادر این زنانه را برنده بخیر کاری که بلش کن ضرر موزه بیا برادر با گفتم گوش نمیده بارگیر نکن بارگیر نکن در بیش ما در بالا کپا در بالا گوشی نمیداد زمین اونو این طرف با برای رو واسه رو واسه بیان دیسون درست نیست که باید پیرمرد بیچاره حوصله ناره مخور گوشه گفتم فقط اگه گوشی نمیشه گوش نشرفتم گفتم میترخه میخوام پس برم گوش نمیره نه تو گوشی رو برداشت قایم بچه تا من بیام یا حتی رای داشته دستی ها نمیدونستم چی ایشکنش الان میگه ایشکنامش نشکنامش بخوام خسارتی نپرم اشتباه یعنی کار درست نیست حالا پیرمرد تا زئولی حوصله برداشت نرارم برم حالا این گوشی نمورد که نه سرش من گفتم قول میکنم گوشی بخاطر تن گفتم قول میکنم فهمه که تا درستش کنیم شما بهتر کنیم دیروز گم اصلا ناراحتی قول نکردم خوش گوش نمیسه ورد دخشش کنم من نشکنامش اونو که نشین نه باید بیاشه دستش نه نسان چی کار گوشی بشکنش خوشش رو گوشی نکشنا برش دار من ورداشتمش اونم ورداشت حالا اشتباه کنید در هم کاری که نه درست کنه بین خجوات صد منادر داره با گوشی نشکنم خود رسی بیا بیا شده بیا گوشی نشنا با بود یا گوشی نشنا بیا برد آورم نسای بود درست بیا برد خیزانه آرام برم برم کورو بخون کاری که نازاره خونه نفره برد بیرون گم گوشی نشنا گوشی چند جا بستا داشت اسلیده چی میرن؟ چی میرن؟ بیا بیا کامینی تو؟ نه بیا کوره؟ بیا پلاچه بیا ده تو پاکی که بس باشه بیا برو بیا برو آه خداحافظ آتار بیا تو پاکی که بس حوصله ناره هرس نخواه بس یه چند هرس داشتن آه خداحافظ تاری هرس نخواه تاری اتفاقی الان برای من چندی از اینشی بود درستش کنم ولی نیشه دست بچه داری پیرمه با خدا وقتی می نیست نیشه دستی تا اینو که بچه یعنی پیرمه حوصله ناره یه چی که دیگی گوشی نپرده کنه حالا درشتی بیا برم بیا خب میرم درست کنم بیا بیا هرس نخواه سکو میرم گوشی درست کنم بیا سوپر شانسی چونه دارم رم کویر مار اقرار نزاه استهم نظامی یامی رو اسمه شکنانه رو سوزش دست نزم ما چستی کونه دارم برم آیده تا بچه بیا اونه خسته و بیرم
تو تازه باز ما نمیدونم برندهشو بدن آن خودشون دیواناش رو میشن شو درسان بسیاری بشکنم شو باعث شو بیدام سلام خوبی؟ شما بالا زنه شما درسان بسیاری دیوانه بشکنه گم بیام شو دسته قابل نباشه تو نبی از ساعت تا بخوری خمگم نه نیخوام بیا اینجا چه این دعوات نشکنم حالا هرچه هزینه شد کار کنم هزینه گوش ندیمش خوشش کناش بخورن تو فراموشی با نباشی آینه نخوششینا آینه نخوششینا من با کلوس و دوی ایگش هست فراموشی bir sazeye gibreden kızarla ne yapmış bıram yaşam kuyar bir an beçelim eziyet oluyor ne kötü bir neydi خیلی eziyet oluyor zaten ne yapmış bıram حالا من معذرت خواهی که نبودم خواهی زنم برام بالا بالاخره تو لا بشین لا فلا بشین تاسید و تعریف کنم بشین فهم دستانه کنه خب بشین. بچه بالا شو کنه درسام حالا 5 دقیقه بشه کار دارم درسام زنده جد دستانه بشین. حالا بالاخره جوری کاری تو کنم بشین لا کار بشین لا کار دارم بشین فراموشی بشین لازم بشین ما بالا اصلا واسه رایگون یه دقیقه بیمیری بشینیم حالا طور نیست من ناراحتی بود که بسیار اذیتی کنه باشه ده بسیار دیگه هم اذیت کنه قولی دام ده بسیار اذیت نه میگم ما بالا بیم هر رو یا دعوا کنه آینه اشکازه با ما چی کنیم میگم بیاد یکی ده بسو یکی ده تاشونو بعدی رو مثلا گوشی نگفتم بستو مثلا اینه قبول نچرد حالا یه چیده بستو مثلا نگفتم بعد کرونو چی و چی خواهی بید و دروهای های آینه شر آینه نه نامو آینه با قربونه برم باش میتونه خیلی بزنده که گوشی خوش به دادرش کنامش حالا اگه میشکنامش مثلا گوشی نشکنم اینطوری اتفاقی بی که واسه یه دخترم ناراحت حالا نکن اگه یه گوشی ده دیگه بستون مثلا همچین حرفی نزدیرم آینه نه خودش نویم با نکنه اگه مشکلمش نشکنامش یه طوری نیست اتفاقی که گوشینه با اشکنای مینار کسی قیمتش بیاد تا برم بیمیش با خیلی خود گوشی نشکنه با مثلا میگه نرارم دست ما ارتیمش هست و دوی نشنم یه طوری نیست اشکال ندارم کجا دادم طوری نیست خمان درست کنم ایشان هیچ هرس نخوری تو اکتا ناراحت نکن با آینه نما درست فرق میکنه راتش اتفاقی بی که بس خانم دونه خان درست کنم پول چه درست کنم یه طوری نیست میشینی یه آیت میشین برای خود شر ننه یعنی اعصابش خورده مردم اونجای روش بود یه ده حوصله ناره اعصابش خورده طوری اتفاقی بی که بس طوری نیست برم تا خدا ناراحت نکن برای بچه نکن مثلا خوش نسیم این بیچاره هم حفظش نده یعنی گناه دارم این ناراحت به معذرت خواهی که خب گناه دارم ما پیرم مردم سرم درد یا به معذرت خواهی است این معذرت خواهی نه آمری حفظ خواهی یعنی این معذرت خواهی بگه بوخشی من نرسان گوشی نپرده کنه با صبر داشته بود ما سرما خواهم ما نارم با زینه روی دار ناران میکنه داد گذین میکنه تو با حوصله بکه گوشی نپر نکی با تخت دونی که مثلا پول دامه گوشی ناراتم که نارم چه باتم که دعوا که پرس با مشهست نه تو با صبر داشته بودی گوشی نبا پر بکه بره هیچ نگم یک چی نبیم دومش گوشی به گیرونی ترای پردش که حتی چه خبره؟ لازم شد؟ چه خبره؟ نه دسته کن یلا دواره بچه آواره نکنه شو